درود خدمت همه شما عزیزان و همراهان چنل فراز اسکیلز. امروز با اپیزود 18 از سفر خودسازی با موضوع ترس‌های پنهان در کنارتون هستیم. موضوعی که یکی از قدرتمندترین نیروهای درونی ما را هدف قرار میده، نیرویی که اغلب از حضورش بیخبریم. ترس‌هایی که در لایه‌های پنهان ذهن ما جا خوش کردن. این پادکست توسط تیم تولید محتوای فراز اسکیلز تهیه تولید شده. ترس‌های پنهان مانند یک موسیقی متن دائمی توی ذهن ما جاری‌اند. یک صدای پس زمینه که بدون اینکه متوجه باشیم بسیاری از تصمیم‌ها، واکنش‌ها و حتی سکوت‌های ما رو هدایت می‌کنه. اونها همون کارگردانان نامرئی زندگی ما هستند. سایه‌های درونی که در ناخودآگاه ما شکل گرفتن و سالهاست رفتار و انتخاب‌های ما رو می‌سازن. پیش از وارد شدن به دنیای این سایه‌ها بهتره بدونیم اصلاً ترس چیه. ترس یک واکنش کاملا طبیعی و بنیادیه که ریشه در سازوکار بقا داره. زمانی که مغز با محرکی استرس‌زا روبرو میشه، زنجیره‌ای از واکنش‌ها رو فعال میکنه. آدرنالین آزاد میشه، ضربان قلب بالا میره، نفس‌ها کوتاه و سریع میشن و بدن آماده مقابله یا فرار میشه. همین کارکرد باعث شده ترس رو همزاد انسان بدونن، چون از ابتدای تاریخ برای بقای ما ضروری بوده. هیچ انسانی از ترس در امان نیست، حتی قدرتمندترین ها. میگن چنگیزخان با تمام عظمتش ترس پنهان از سگ‌ها رو داشته. نمونه روشن از این که ترس بخشی جدایی ناپذیر از وجود انسانه. اما زمانی که خطری واقعی وجود نداره و با این حال اضطراب و نگرانی ما رو رها نمی‌کنه، اونجاست که ترس‌های پنهان نقش خودشون رو نشون میدن. این ترس‌ها برخلاف ترس‌های غریزی در اعماق ناخودآگاه شکل می‌گیرن و معمولاً ریشه در تجربیات حل نشده کودکی دارن. اونها نه با فریاد و وحشت بلکه در قالب رفتارهایی ظاهراً بی ربط ظاهر میشن، مثل عصبانیت بی‌دلیل، سکوت‌های طولانی، کمالگرایی افراطی یا تعلل همیشگی. یکی از رایج‌ترین این سایه‌ها ترس از طرد شدنه، همون صدای کوچیک تو ذهنمون که میگه تو به اینجا تعلق نداری. این ترس باعث میشه قبل از اینکه دیگران ما رو کنار بذارن خودمون پیش دستی کنیم. سوالی نمیپرسیم، نیازی رو مطرح نمی کنیم و احساسات واقعیمون رو پنهان می کنیم، چون فکر می کنیم ناخواسته بودن درد کمتری داره. گاهی این ترس پشت نقاب استقلال بیش از حد یا کمالگرایی پنهون میشه. مثلا زمانی که میگیم من به هیچ کس احتیاج ندارم. پشت این ترس سایه‌ای عمیق‌تر و قدیمی‌تر قرار داره، ترس از رها شدن. این ترس مثل فشاری دائمی در سینه همان کودکی رو یادآوری میکنه که نمیفهمید چرا کسی رفت یا چرا محبت ناپایدار بود. همین تجربه باعث میشه یا به دیگران بچسبیم یا وقتی کسی بیش از حد نزدیک میشه خودمون رو کنار بکشیم تا قبل از اینکه رها بشیم خودمون رو ترک کرده باشیم. این ترس یک خاطره است، نه پیشگویی. اما ما اون رو واقعا زندگی میکنیم. از دل همین احساس ترس دیگه متولد میشه، ترس از قضاوت شدن. این ترس ما رو وارد حالت خودسانسوری دائمی میکنه. انگار منتقدانی خیالی توی ذهن ما نشستن و همه حرکات ما رو قضاوت میکنن. برای همین نظرات واقعیمون رو پنهون میکنیم. لباسی امن‌تر میپوشیم و از انجام کارهای جدید دوری میکنیم. انرژی ما صرف کنترل تصویری میشه که از خودمون ارائه میدیم. این نگرانی از نگاه دیگران معمولاً ریشه در ترس عمیق‌تری داره، ترس از کافی نبودن.
در این حالت احساس میکنیم ارزش ما وابسته به عملکرد ماست و باید ارزشمند بودن خودمون رو اثبات کنیم، یا بیش از حد میبخشیم تا جایگاهمون تثبیت بشه، یا از دیگران فاصله میگیریم تا مبادا به نقص هامون پی ببرن. همین احساس ما رو به سوی ترس از شکست میکشونه، ترسی که پشت چهره‌ای منطقی پنهون میشه. کاری رو شروع نمی کنیم نه از سر تنبلی، بلکه از ترس اینکه نتیجه ارزش و هویت ما رو زیر سوال ببره. اما حقیقت اینه که ترس از شکست معمولاً نشانه پتانسیله، چون فقط چیزهایی ما رو میترسونن که برامون مهم هستن. روی دیگر این سکه ترس از موفقیته، ترس از پیامدهای اون، مسئولیت‌های بیشتر، دیده شدن بیشتر یا خروج از منطقه امن. این ترس میتونه سرعت رشد ما رو کم کنه و مانع شکوفاییمون بشه. در روابط هم سایه‌ای دیگه پدیدار میشه، ترس از صمیمیت و دیده شدن، ترس از اینکه کسی ما رو بدون نقاب ببینه. برای همین روابط رو سطحی نگه می‌داریم، با شوخی از لحظه‌های جدی فرار می‌کنیم و از آسیب پذیری دوری می‌کنیم، در حالی که در دل آرزوی ارتباطی عمیق‌تر هستیم. پس چجوری می‌تونیم رد پای این ترس‌ها رو توی زندگی خودمون پیدا کنیم؟ اولین قدم مشاهده و آگاهی بدون قضاوته. میتونیم موقعیت ها رو که همیشه از اونها دوری میکنیم، کارهایی که مدام به تعویق میندازیم و رویاهایی رو که شروع نمیکنیم روی کاغذ بنویسیم. بعد با صداقت از خودمون بپرسیم چرا؟ نه با توجیه‌هایی مثل وقت نداشتم یا حسش نبود، بلکه با نگاه به احساسی که پشت این رفتار پنهان شده. آیا تعلل ما ناشی از ترس از شکسته؟ آیا اجتناب ما ریشه در ترس از قضاوت شدن داره؟ آیا سختگیری بیش از حد نسبت به خودمون از ترس کافی نبودن میاد؟ شناخت این ترس ها قدمی بزرگه. بعد از آگاهی به مرحله رهایی میرسیم. هدف ما جنگیدن با ترس نیست، بلکه دیدن، پذیرفتن و عبور کردن از اونهاست. میتونیم احساسات ناخوشایند مثل خشم، شرم یا اضطراب رو فقط ببینیم و با مهربونی بپذیریم. به خودمون بگیم میدونم میخوای از من محافظت کنی، اما دیگه لازم نیست. بعد از اون آروم آروم با استفاده از نردبون ترس با اونها روبرو میشیم. از کوچکترین قدم شروع کنیم و به مرور از پله‌های بزرگتر بالا بریم. برای آرامسازی ذهن و بدن هم میتونیم چند نفس عمیق بکشیم یا چند دقیقه پیاده روی کنیم و آب بنوشیم. همچنین به چالش کشیدن افکار فاجعه سازی که ترس هامون رو بزرگتر میکنن ضروریه. این که از خودمون بپرسیم این فکر چقدر واقعیه و بدترین اتفاق چی میتونه باشه. معمولا میبینیم که ذهن ما داستانهای بسیار اغراق‌آمیز ساخته و در نهایت باید به اقدام برسیم، چون عمل کردن ترس رو خاموش میکنه. مغز نمیتونه همزمان هم بر ترس تمرکز کنه و هم بر انجام کار. پس حتی کوچکترین قدم هم میتونه سرآغاز رهایی باشه. امروز سفری داشتیم به اعماق سایه‌های درونمون و فهمیدیم این ترس‌های پنهون چجوری مثل یک موسیقی خاموش زندگی ما رو هدایت میکنن. یاد گرفتیم که با مشاهده، پذیرش، مواجهه تدریجی، آرومسازی و اقدام میتونیم از اونها عبور کنیم و به نسخه شجاعتری از خودمون تبدیل بشیم. خوشحال میشیم بدونیم کدوم یکی از این ترس‌ها برات آشناتر بوده و تا حالا چه قدمی برای روبرو شدن با اون برداشتی. یادت باشه شجاعت اینطور نیست که هیچ ترسی نباشه. شجاعت یعنی با وجود ترس باز هم راه بیفتیم و قدم برداریم. امیدوارم این اپیزود مثل یک چراغ گوشه های تاریک ذهنتو
روشن کرده باشه. تا اپیزود بعد و یک سفر تازه در مسیر خودسازی، شما رو به خدای مهربون میسپارم. همیشه شاد و آگاه و در مسیر رشد بمونید.